بدان ناخوشی رأی او گشت بود، بدان ناخوشی رأی او گشت بود. من ایرانیم، عشق من این بود که مهر وطن بهر من دین بود. ببوسم من این خاک پاک وطن که پاینده شد نام ایران من، که پاینده شد نام ایران من. چو ایران نباشد تن من نباد، چو ایران نباشد تن من نباد. بدین بوم و بر زنده یک تن نباد، بدین بوم و بر زنده یک تن نباد. حسن بیگی عزیز که بالای سن تشریف بیارن باید تشویق گرم شما بزنید. سلام کردم و خواهم که سلامت باشید. اما نقالی، من یه توضیح خیلی مختصر در مورد هنر فاخر نقالی و شاهنامه خوانی. اولین هنر نمایشی ایران زمین نقالی، اولین هنر نمایشی دنیا، نه به این شکل امروزی، به زبان ایما و اشاره، از زمان غارنشینی تا به امروز نقل کردن، صحبت کردن، تعریف کردن، داستانی گفتن، قصه ای تعریف کردن، روایت کردن، قصه گویی، از اون زمان غارنشینی تا به امروز پایدار بوده و خواهد بود و هست. اما نقالی که به شکل امروزیه یک هنر فاخر ایران زمین، اولین هنر نمایشی ایران زمین که به واسطه داستانهای شاهنامه فردوسی جون گرفته، به قدرت رسیده و روزگاری که وسایل ارتباط جمعی
از تلویزیون، تیوی، رادیو، ماهواره، اینترنت، زمانی که هیچ کدوم اینها نبود، نقالها، تکرار منو بگیرن، نقالها نقل میگفتن برای مردم در قهوه خانه ها و امروز من یک شمه ای از نقالی رو خدمت شما ارائه میدم. همه جا برسند. به نام جان داور دادگر کزو گشت پیدا بگیتی هنر، خداوند هست و خداوند نیست، همه بندگانی ایزد یکیست. به موری دهد مالش نرشید، شود پشه بر تیل جنگی دلید. توانا بود هر که دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. بزرگان که تعلیم دین کردند، به خردان نصیحت شرین کردند. ره نیک مردان آزادگی، چو ایستادگی دست افتادگی. به هر کار دل با خدا راستان، که تا درد و گیتی شوی رستگار. به به بناهای آباد گردد خراب، ز باران و از تابش آفتاب. پی افکندم از نظم کاخی کنند، که از باد و باران نیابد گزند. نمیرم از این پس که من زنده‌ام، که تخم سخن را پراکندم. بسی رنج بردم در این ساسی، عجم زنده کردم بدین پارسی. حالا اخت جواهر سخن کهن در نظر کیمیا اثر دوستان، بینندگان و شنوندگان و عزیز. قرن هشتم هجری، تیمور لنگ گورکانی رسید بالای مقبره فردوسی، قبر فردوسی، مزار فردوسی. تیموری که از کشته پشته ساخت، از سرها مناره ساخت، سر حیوانها یک طرف، حتی به حیوانها هم در ایران زمین رحم نکرد. انسانها سر از تن جدا. رسید به قبر فردوسی. نگاه کن اسم فردوسی چیه؟ منصور. از مادری گردوی نام زد به قبر با لگد. چه کاری کرد؟ عجب جنایتی، به قبر فردوسی اهانت کرد. زد به قبر فردوسی. منصور سر از خاک بردار و ایران ببین. ببین ایرانت رو با خاک یکسان کردم. دیدی با سرها مناره ساختم، با حیوانها چه کردم، با مزارع چه کردم. سر از خاک بردار ایران ببین، به دام دلیران توران زمین. عجب چه جنایتی کرد. همین تیمور صدا زد مخلصان، چاکران، نوکران، امشب شمع و شراب میخوام اینجا. میخوام بالای قبر فردوسی بنشینم و مسحکه کنم و مسخره کنم و شراب بنوشم. همه چی مهیا شد. بساطش مهیا نموده از هر باب، حریفش مهیا نموده از هر فن. نی و کمانی و تاب و ترانه و تنبور، نی و کمانچه و چنگ و چغانه و ارغن، ترنج و سیب و به و نار و پسته و بادام، گل و شقایق و نسرین و سنبل و سوسن، عقیق و قانیه و زعفران و مشک و گلاب، سپند و مجمر و عود و عنبر و لادن، نفیر و خم شراب و کباب و رود و رباب، شمامه و شکر و شهد و شم و شیر و لبن، گل به خرمن، سنبل به دامن، شقایق دست دستم، سنوبر رست رستم، باده خلری چون مهر درخشان، ساغرش بلود چون شمس پریشان. قل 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 قل. اومد تو خندق بلا، اومد بالای سر قبر فردوسی، گفت همه برن. همه رفتن.
تیمور تنها اومد بالای قبر، گفت دیدی چه کردم با تو منصور؟ چند تا برگه کاغذ باد زد، نسیم زد، این برگه های کاغذ رسید به بالای قبر فردوسی. تیمور لنگ گورکانی یه نگاه به این ور، دید خبری نیست، دست انداخت یکی از این برگه ها رو گرفت بالا دست. ببینید توی این برگه ها چی نوشته. عزیزان، فردوسی قرن 4 هجری، اما تیمور قرن 8 هجری. یک کاغذ رو باز کرد، گمان کنید چی نوشته؟ دید در این کاغذ نوشته باد برآمد. برفتند شیران از این مرغزار، کند روبه لنگ اینجا شکار. 4 قرن گذشته، جواب فردوسی چقدر زیباست. ببین چه حکمتی در کار فردوسیه. گفت برفتند شیران از این مرغزار، کند روبه لنگ اینجا شکار. این داستان رو داشته باش، بشنوید. کیکاووس 7 خان جهان پهلوان ایران زمین رستم دستان. کیکاووس نشسته به دهه، یکی از در وارد شد. رامشگر آن شهر ما یاد باد، بر و بوم خاکش آباد باد. پادشاه گفت این مازندران کجاست؟ گفت مازندران شهر ما اسیر دیوها و ددها و اهریمناست، ولی منطقه زیبایی داریم. گفت میخوام برم مازندران رو بگیرم. حرکت به سمت مازندران، هرچی اومدن بهش گفتن پادشاه به سمت مازندران نرو، که جمشید با تاج و انگشتری، به فرمان او دیو و جن و پری، ز مازندران هیچ هرگز یاد نکرد. از مازندران، ز مازندران یاد هرگز نکرد، نشست از دلیران و دیوان نبرد. پادشاه حرکت کرد، میانه تنگه مازندران لشکر دیوها ریختند، پادشاه رو گرفتن. رخام، گرگین، میلاد همه اسیر شدن، زدن تو دخمه داخل سیاهچال. کی باید بیاد اینا رو نجات بده؟ یه نامه ای نوشتن، دادن به دست زندانبان، چشمها نابینا، فرستادن برای ایران زمین. نامه رسید به دست زال زر، نامه رو باز کرد، گفت این کار کسی نیست مگر نیر اعظم جهان پهلوان ایران زمین، رستم دستان اینها رو نجات بده. 7 خان که میگن در ادبیات فارسی 7 شهر عشق و عطار رو داریم. عدد 7 ایام هفته، عدد 7 مقدس. بشنوید. زال زر رستم رو صدا زد، گفت جهان پهلوان. گفت بله. گفت باید بری رؤسای ارتش رو نجات بدی، پادشاه ایران زمین رو نجات بدی. گفت به چشم. گفت چه راهی باید برم؟ از آن پادشاهی بدو گفت زال 2 راه هست، بر تو به پیچ و مدام یکی دیر، یا زن که کاووس رفت و دیگر که باشد به بالش 2 هفت. یعنی چی؟ یکی راهیه که دیر میرسی اما آرامه، آسایش داری، اما یکی زود میرسی ولی پر از شیر نر باشد و تیرگی، که ماند بر او چشم از خیرگی. ولی تو کوتاه بگزین شگفتی ببین، که یار تو باشد جهان آفرین. جهان پهلوان گفت صندوق اسلحه منو بیار. این صندوق اسلحه رو کشید جلو. بشنو از اسلحه پوشی تهمتن، یعنی نامآور و جنگاور و شیروژن و بدرفکن ایران به لقب رستم دستان، که نسب برده ز سام و ز نریمان و ز گرشاسپ و هم قطرد، اغریرث و شاهان مکرم به لقب نیر اعظم، ناجی کشور ایران که دریغش نبود جان، که دهد جان
که در ایران جهان را قد مردانگی خیش علم کرد، علم بهر ستم کرد. این زره گرفت بالای دست. زره از کیه؟ ببر بیان. ببر بیان رستم جهان پهلوان گرفت به دست. ببر بیانی که شده ساخته از پوسته چهره اژدر دریاچه قندو، زره رو انداخت به تن، پوشیدن نگیر اعظم. زره رو پوشید، شیرگلاب به کمر تنگ، دستش رفت به لخت شمشیر گرشاسه. این لخت شمشیر بالای دست شروع کرد به تابیدن، اما شمشیرش هم شمشیر نیست. بست به کمر، اسب و کشید جلو. بشنو از اسب: یکی مرکب سرسبتک و فولادرک و خوشروش و دلکش و تابزیبر و کوچک سر و قاقان قدم و پهسرین و نمکین چشم خالاسون و افشاندون و سیاره و محشبها و نیکوخط خالی مشخشخت و مجالی، چه اسب سرحالی. بکشیدش به بر، این دهنه اسب رو گرفت، گفت صمت نازم اقرش نامداد، بکن جوهر خیش را آشکار. پرید به گردگاه مرکب، رفت برای خان اول. خان اول چیه؟ من چون وقت کمه جمعش میکنم جناب دکتر. خان اول جهان پهلوان رخش با شیر جنگ کردن، رخش شیر رو کشت. خان دوم رستم رسید به یک بیابان بی آب و علف، با مشقت بسیار این بیابان رو رد کرد. خان سوم کشتن اژدها رو کشت. خان چهارم کشتن زن جادو. اما بشنوید در خان پنجم رستم 3 روز 3 شب راه طی کرد. گرسنه دید یه چند تا بود تو صحرا هستن، دستش رفت به چله کمون، یک تیر از تیران جدا کرد. قرچ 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 شخص از زه برداشت، یه گور رو زد به دل سیخ. دراز کشیدن نکیر اعظم. این رو خورد، اسبش رو بست به درخت. این اسب در اومد افتاد تو کشتزار مردم. نفیر خواب نگیر اعظم بلند شد در خواب. اما بشنوید، یک دیوی اونجا مرزبان اومد رد بشه. آی خودت گل، مادرت گل، خواهرت گل، به گوشم این که اینجا خوابیده، گردن نداره. اومد نزدیکتر، دید یه اسبم تو چرای مردمه، رفته تو کشتزار مردم. یه چوب دستش رو گرفت بالا دست، وقت به پای نگیر اعظم از خواب بیدار شد. گفت چه میکنی؟ گفت اسب تو کشتزار مردم رها کردی. گفت من نمیشنم تو چی میگی، بیا جلو. گفت اسب تو چرا تو کشتزار مردم رها کردی؟ گفت من نمیشنم، بیا جلو. رسیدنش دست انداخت، 2 تا لابه گوش رو گرفت، از جا کند گذاشت که دست که برو. این دشوار اومد رسید به پادشاه اون ملک. گفت برفتم که اسبم برانم ز کشت، مرا او به کشت و بهشته نهشت. 2 گوشم بکند و همانجا بخورد. گفت خب. اولاد سوار بر اسب شد، دم به دم راه کرنا. 6000 نفر دید مهیا شدن بیان مقابل نگیر اعظم. دم به دم راه کرنا این کجک آمد به شکم تن. علم داران علم باران کشیدند، در ایران اسب بر صحرا کشیدند. رسیدنشون مقابل نگیر اعظم، نشست باران که گردگاه مرکب. اولاد رسید، گفت چرا گوش این دشت من کندی؟ همان اسب بر کشت افکندی. ندانی چجاییست این بحث کو؟ که از او گشته سام و نریمان ستو. مگر از جوانی به تنگ آمدی، چه طعمه به کام نهنگ آمدی. گفت اسم چیه؟ تیمارنم کیاهه. گفت مرا نام
خم افکندم، دست نیر اعظم رفت به لخت شمشیر. افتاد تو دل این سپاه قلم قلم ریز ریز انقدر کش اولاد گفت اکنون گریز بود به که با خویش کردن ستیز. سر اسب رو برگردون پا بگذاره به فرار، دست نیر اعظم رفت به کمر، بالا سر چین کرد انداخت به کتف و یاد اولاد، کشیدش به دل خاک اومد بالا سرش. روان کرده ای روان کرده ای یعنی تویی به دری که هستم من در زمان حقیر، و یا آنکه من جنگ نادیدم بسی رزم و جنگگران دیدم. اومد بزنه، اولاد گفت صبر منو نکش. گفت به شرطی نمیکشمت جای رؤسای ارتش رو بگیر. گفت غار دیو سپید جای رؤسای ارتش باید نجاتشون بدید. خان پنجم رستم رد شد به خان ششم. خان ششم کشتن ارجنگ دیو. حالا بشنوید از پادشاه. نشسته تو خیمه تو این سیاه چاه، چشم‌ها نابینا. نقل من 5 دقیقه تمام. گفت خدای من به یارب شب زنده دارم، به امید دل امیدوارم، به آنانی که دائم در نمازند، به آنانی که در سوز و گدازند، به آنانی که در کشتی نشستند چو کشتیشون شکست دل بر تو بستن. یهو دید صدای اسب میاد، شیهه اسب به گوشش. گفت زار گیر. گفت بله. گفت خروشیدن رخشم آمد به گوش. گفت پادشاه اینجا مازندران، رخش رستم در زابلستان. رستم اینجا چی کار میکنه؟ پادشاه هم دیوانه شده. گفت خروشیدن رخشم آمد به گوش، روان و دلم تازه شد زین سروش. اما یک لحظه نیر اعظم با اینجا پا گذاشت به شکم در شکافته شد، اومد مقابل پادشاه. گفت پادشاه چرا نابینایی؟ چشمات نابیناست. گفت دیو سپید از خون جگر من رو جادو کرده. دوای درد ما خون جگر دیو سپید. گفت عجب چه خوش گفت فرزانه مردی پزشک که از خون آن دیو اندر سرشک شکانی 3 قطره، به چشم اندرون شود تیرگی پاک با غم برون، چشات بینا میشه. گفت جایگاه دیو سپید کجاست؟ گفت کوه دیو سپید از این اولاد بپرس. با اولاد روانه شدن، رسیدن مقابل دیو سپید داخل غار. گفتش این دهنه غار رو میبینی؟ گفت بله. گفت ببین دیوها 10 روز میخورن، 10 روز میخوابن، 10 روزم کار میکنن، شانست الان همه خوابن. این اولاد رو بست به درخت، رشت رو گفت مراقب باش. بشنوید حالا دقت کن. رستم وارد غار شد. به تاریکی اندر یکی کوه دید، عجب موجودی از آن کوه گشته همه ناپدید. ها یزدان پاک این چه موجودیه؟ دستش رفت به شمشیر، شمشیر رو گرفت بالا دست، اومد بالا سر دیو سپید. این دست رفت بالا. گفت پسر زار تو مردی؟ این خوابه، اگر مردی بیدارش کن باهاش به جنگ. دقت کن، نقل من تمام. زد به پای دیو سپید. دیو سپید انگار مثلا یک زنبوری بهش رو گزیده باشه.
نوک شمشیر زد به این پاش. دید بیدار نمیشه، اومد بالا سر دیو سپید رسید، این دستش رو گذاشت به شکم، یزدان پاک یکی نرم زد در میان گروه تا گفتی به ترکیب دریا بکن. دیو سپید خواب بیدار شد. همان تخت جمشید دشمن شکن، همان قصر پر شوکت و با وقار، همان ملک شاه